سلام، خیلی خوش اومدیم به چنل یوتیوب من. من رکسانا قائمی. امروز اومدم با یه ویدیو آموزشی دیگه برای شما عزیزان. قبل از اینکه ویدیومونو شروع کنیم حتما چنل یوتیوب منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید. ممنونم که حمایت میکنید. امروز میخواییم با هم دیگه ریمو و جلیش در خانه رو یاد بگیریم. بریم بیایم که ویدیومونو شروع کنیم. برای ریموو کردن ابزاری که احتیاج داریم یه دونه سوهان دستی هستش، بافر، گیره یا فویل یا از این دستکش‌های یک بار مصرف، به علاوه آستون 100% و پنبه. با همینا میتونیم خیلی راحت ناخونامونو داخل خونه ریموو کنیم. من یکی از ناخونامو جلیش کردم که براتون ویدیو بگیرم و آموزش بدم چجوری باید ریمووش کنیم. تو ویدیوهای آینده حتما آموزش جلیش ناخونم براتون میذارم، پس حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوش از دست ندین. بریم که ریموو کردن یاد بگیریم. ما میایم اول با سوهان دستی تقریبا زبر، یعنی شماره 100 یا 120 یا شماره 80 که زیاد استفاده نمیشه، ولی اگر دارین اشکالی نداره، از اونا میتونید استفاده کنید. برای از سوهان 100 یا 120 اوکی هستش، میتونید استفاده کنید. میایم سطح ناخونمونو کلن خراش میندازیم. همه یه قسمت های جلیشمون باید این خط و خشا بیفته و سطحش کاملا سوهان کشی بشه. همه یه سطحش و خط و خش رو انداختیم و اون براقیت اولیش رو ازش گرفتیم، پنبه رو کاملا آغشته به آستون میکنیم. یعنی اگر ازش بچکه اصلا مشکلی نداره، ولی نباید خشک بشه. یا با استفاده از این گیره ها که این پنبه رو میذاریم داخل این، بعد از اینکه آغشته کردیم میذاریم داخل گیره، بس میکنیم به ناخونمون، 20 دقیقه میمونه، بعد ریموو میکنید. اگر از این گیره ها ندارین با استفاده از فویل هم میتونید این کار رو بکنید. من فویل دم دستم نبود، ولی با کاغذ بهتون یاد میدم که چجوری با فویل انجام بدین. میایین پنبه رو آغشته با آستون میکنید، میذارید روی ناخونتون، ناخونو میذارید وسط فویل، یه لایه برمیگردونید این طرفی فویل رو، بعدش به این طرف تا میکنید، بعدش به این طرف. اینو قشنگ کیپ میکنید دور ناخونتون، یعنی اصلا نباید هوا بخوره به سطح ناخونتون، چون آستون خوش میشه و ریموو نمیشه. کاملا کیپش میکنید دور انگشتتون که بهش هوا نخوره. اگر هم فویل نداشتین خیلی راحت میتونید پنبه رو آغشته با آستون کنید، بذارید سطح ناخونتون، از این دستکشای یک بار مصرف بندازید توی دستتون و نذارید بهش هوا بخوره. سعی کنید دستتون رو مش نگه دارید که بهش هوا نخوره. خب بریم آستون رو بزنیم به پنبه. ببینید کاملا خیزش کردم، میذارم سطح ناخونم، همینطوری میشه. هم میتونید بذارید داخل این، بعد بذارید سطح ناخونتون، بعد میبندم. 20 دقیقه تا یک رو بهش وقت میدم تا کاملا ریموو بتونم بکنمش. کمتر از یک رو اگر باشه ریموو نمیشه. یک رو تا 20 دقیقه اوکی هستش. بریم تا این 20 دقیقه بگذره، برگردیم با ادامه ویدیو. خب بعد از این که 20 دقیقه بهش زمان دادیم،
گیره رو آروم برمیداریم، پنبه رو برمیداریم. من فراموش کردم تو قسمت اول بگم، ما به پوشر هم احتیاج داریم برای ریموف کردن. خیلی آروم اینطوری با پوشر اینا رو میکنیم از روش. بچه ها اگر از پوشر فلزی استفاده میکنید، خیلی آهسته این کار کنید که به ناخونتون اصلا آسیب نرسه. و یه نکته دیگه این که برای ریموف کردن ناخونتون حتما دونه دونه این کار رو بکنید. از اول همه یه 10 تا ناخونتون رو، حالا فویلشو یا دستکشو یا این گیره ها رو بر ندارید، دونه دونه این کار رو کنید. بعد از اینکه برداشتیم اینا رو، با استفاده از بافر سطح ناخون رو بافر میکشیم، کوچولوها ریز ریزایی که مونده کاملا از بین بره. به همین راحتی ناخونمون ریموف شد. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حتما حتما نظراتتون رو برام کامنت کنید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی دوستتون دارم، ممنونم که حمایت میکنید. خدا نگهدار.